و راهکارها و سوره های قرآنی که بهتون میگم رو انجام بدین و بخونین تا انشالله که سنگینی ها رفع بشه. سلام دوستای خوبم، انشالله که حال دلتون خوب باشه و ایام به کامتون باشه. خب اول میریم سراغ مواردی که نباید استفاده کنیم. اولین مورد استفاده نکردن از مجسمه های ممنوع است و اگر داخل خونتون دارین سریعا از خونه خارج کنید. مجسمه ممنوعه شامل اجزای بدن به صورت مجزاست. این مجسمه باعث آسیب و نقص عضو افراد منزل میشه. مورد بعدی میشه مجسمه های ترازو به دست. این مجسمه ها باعث مشکلات قانونی و حقوقی میشه. سومین مجسمه ممنوعه مجسمه شام آخر که باعث ایجاد خیانت میشه. مجسمه رقص سما، این مجسمه باعث معنویت بدون پول میشه. ایجاد سرگیجه و سردرد و گمراهی در تصمیم گیری ها میشه. پنجمین مجسمه زن تنها یا زن و بچه بدون پدر. این مجسمه برای زن خونه تنهایی، مسئولیت‌های زیاد و خستگی میاره. و در آخر مجسمه لاک پشت. درسته، مجسمه لاک پشت برای سلامتی مفیده، اما باعث کندی در انجام کارها و قفل شدن درآمدتون میشه. مورد بعدی که باید رعایت کنید، هدیه از افرادی که ازشون خاطره بد دارین. اصلاً و به هیچ عنوان این هدیه ها رو نگه ندارید. استفاده از گل‌های خشک باعث میشه که منبع درآمدتون و احساس شما خیلی خیلی کم بشه. مورد بعدی کاغذها و رسیدهای باطل است. این کاغذها رو اصلاً در منزل، در کیف پول، در کیفتون اصلاً نگهداری نکنید. مورد بعدی رختاویز پشت در که باعث میشه در کامل باز نشه. گردش هوا در فضا خوب پیش نره. موردهای بعدی هر قطعه پوشاک یا شی ناقص مثل لنگه جوراب، ظرف شکسته، آینه شکسته، تار عنکبوت که تار عنکبوت به شدت باعث فقر میشه، شیرالات خراب. اجازه هم ندین گرد و خاک به مدت طولانی در محیطتون قرار بگیره که باعث کم شدن انرژی و افسردگیتون میشه. سعی کنین 4 گوشه تمام اتاقا رو نمک بریزین و بعد از 2 روز نمک ها رو جمع کنید و درون سینک بریزین. مخصوصا اگر خونه جدید باشه، برای از بین بردن انرژی صاحب قبلی حتما این کار لازمه که انجام بدین. نمک خیلی خوب انرژی منفی ها رو به خودش جذب میکنه. سعی کنید چند بار در هفته شمع روشن کنید. به این نکته دقت کنید. هنگام وارد شدن به منزل، مخصوصا اگر از مکانهای شلوغ باشه، حتما دوش بگیرین تا انرژی اون شلوغی ها وارد خونه شما نشه. و یک مورد دیگه، خونتون رو میتونید با سرکه بشورید. منظورم اینه که آب و سرکه رو مخلوط کنین. جاهایی که میخواین تی بکشین، دستمال بکشین، با این مخلوط آغشته کنید و کارتون رو انجام بدین. یا سردر خونتون سیر آویزون کنید. اگر احساس میکنی کسی بهتون انرژی منفی داده یا یه انرژی منفی از یک جایی گرفتین، با مقداری آب و نمک یا آب و سرکه میتونید دوش بگیرین. و تمام ترک‌های دیوار خونتون رو درست کنید، حتی اگه مستاجر هستین. خب الان چند تا راه ساده برای ورود برکت و آرامش به خونتون. دوست خوبم ممنون میشم برای حمایت از من کانال من رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید. اولین مورد، در منزلتون قرآن بخونید. هر روز حتما 4 قل رو به نیت گشایش بخونید. با مواجه با کسایی که ازشون حسای منفی میگیرین، از جمله حسادت، چشم و نظر، سوره ناس رو بخونید. حتی الامکان بذارید صدای اذان در خونتون پخش بشه. صبحها هنگام بیدار شدن و همچنین شبها قبل از خواب 21 بار بسم الله الرحمن الرحیم رو تکرار کنید. داخل خونتون از مجسمه فیل استفاده کنید. نماد شانس و ثروت و باروریه و همچنین سوره فیل از قرآن رو زیاد بخونید به نیت ثروت و شادی.
تا هر چقدر که میتونین سوره قدر رو بخونید به نیت فراوانی و به نیت گشایش. حتما روزی 3 بار، حداقل کم روزی 3 بار آیت الکرسی رو در منزلتون بخونید. پاکسازی و بالا بردن ارتعاش با مواردی که در این ویدیو بهتون گفتم تأثیر زیادی به داشتن حال خوب، آرامش درونتون، آرامش در منزلتون، انرژی مثبت در منزلتون داره. حتما انجام بدین. دوستای خوبم، اگر خواستار زندگی با آرامش هستی، خواسته ها و آرزوهای زیادی داری، با من همراه باش که من بهت وعده و دلخوشی الکی نمیدم. من با راه حل‌های دینی و علمی بهت کمک میکنم که خوب زندگی کنی. ممنونم که تا انتهای ویدیو با من همراه بودین. خدا نگهدارتون.